و این ویدیو جای نشانی باشه که بیت کوین به 1 میلیون دلار آمریکایی میرسه، خواسته باشی نخواسته باشی. سلام دوستان، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشیم. امروز در مورد اخبار جدید صحبت میکنیم و تحلیل از بیت کوین می داشته باشیم که امروز بیت کوین به کدام سمت میخواد روان شود و تحلیل از این می داشته باشیم که چی وقت بالای آلت کوین ها زیادتر پول خود را ارسال بکنیم یا روند کلی بازار به کدام طرف روان است. به خاطر که فعلا بسیاری از ما سوال میکنه که ما نمیفهمیم که آیا واقعا فعلا سرمایه گذاری بالای ارزهای دیجیتال بکنیم یا نکنیم، یا اینکه آخر ارزهای دیجیتال است و ارزهای دیجیتال از اینجا میره به پایین و نمیتونیم ما بیایم اینجا و سرمایه گذاری بکنیم تا اینکه برای خود پول بسازیم. و امروز در مورد این صحبت میکنیم که آیا شما نیاز به این دارین که فعلا سرمایه گذاری بکنید یا اینکه کمی که صبر داشته باشین تا اینکه بازار به منطقه برسه که ما با شما بتونیم خرید بزنیم. اول از همه میتونیم که ببینیم ترس و طمع رو ببینیم که 47 شد، یعنی مردم اساسا به طرف ترس رفتار است. چرا به طرف ترس رفتار است؟ به خاطر که قیمت ها اساسا پایین اومد رسه. همیشه وقت به یاد داشته باشین هر زمانی که مردم ترسید شما وقت برین خرید بکنین، هر زمانی که مردم دعوای خدایی داشت، یعنی که میفهمند مورد ارزهای دیجیتال و همگی خوشبین است و همگی میخواد که زودتر پول داشته باشه، وقت زمانی است که ارزهای دیجیتال تا باید سودا بکنی. یکی از ستای برادر کوچکتون در زمین نمی باشه. هر قدر که فیر یا ترس و طرف چپ زیادتر شوه به مو اندازه مناطق خرید زیادتر فعال میشه. یعنی که ببینید همیشه وقت شنیدین که 95% از مردم همیشه وقت بازنده بوده، پس نمیو بازنده است. 95% نفر اگه خوشبین بود تو بیا بدبین بازار باش، و زمانی که 95% مردم بدبین بود تو بیا خوشبین بازار باش. کار رو که اونا نمیکنه. ادب از کی آموختی؟ از بی ادبا. تمام همین کار انجام بده. بریم در بخش ETF ها بریم. ETF های بیت کوین فعلا بلک راک زیادتر سودا کرده و کمتر خریده. مثلا قبلا 500 میلیون 300 میلیون نمیخره، فقط 63 میلیون 45 میلیون 50 میلیون 63 میلیون ولی آماده زیادتر ایتریوم خریده. رئیس ایتریومش مثلا 260 میلیون 330 میلیون 323 میلیون 314 100 میلیون و من قسم کم فروخته 6 میلیون فروخته 87 میلیون فروخته 257 میلیون هم سودا کرده. یعنی که زیادتر فوکس بالا ایتریوم داشته نسبت به بیت کوین. و اگر بیایم سولونا رو ببینیم، سولونا فعلا 28 آگوست 11 میلیون خرید شده بوده، در 27 آگوست 1.6 میلیون خرید شده بوده، 14 این قدر میلیون خرید و اینم تنها SSK داره یا رکس آسپری منو داره که خرید تقریبا فعلا 176 میلیون دلار توتال سولونا خریده. و چند وقت بعد شاید اینجا اواکس هم به فعلا که در موردش صحبت دارن و ETF هم میخوان که فعال بکنن. حالا اگر بریم داخل صرافی ارز دیجیتال ببینیم، در 30 روز گذشته 10000 دانه بیت کوین داخل شده، در 7 روز گذشته 15000 دانه، در 24 ساعت گذشته 2270 دانه هم خارج شده. و ما خواستیم که با چارت میبینیم بالانس یا دانه‌ای که داخل صرافی ارز دیجیتال هست روز به روز پایین رفته است. یعنی نشان دهنده از اینه قیمت میخواد بالا بره، به خاطر که هیچ ورودی زیاد داخل صرافی‌ها نشده. هیچ ورودی زیاده. وقتی ورودی زیاد شود به معنی اینه که فروش میشه. وقتی ورودی زیاد نباشه، بیت کوین برای فروش نباشه، نهنگان نفروشه، میتونیم بگیم که بازار میتونه که یک مثلا یک منفی بازی خود انجام بده ولی نه اونچنانی قوی باشه. همچنان اگر خبرها رو بیایم ببینیم که بچه ترامپ چی میگه اینجا. 500 دلار زیادتر از کمپانی هست که بیت کوین خریده رایسته. بسیار فامیلای بزرگ است، کمپانیای بزرگ است که اونا باور دارن. هر کسی میخواد که بیت کوین داشته باشه و بیت کوین بخره، از جمله فامیلا و که افراد بزرگ دنیا هستن. میگه به خاطر این همیشه وقت میگم که بیت کوین 1 میلیون دلار آمریکایی میشه. And when you're in the room with certain people, and I had breakfast this morning with, you know, a couple of the most powerful people. شما امروز مردم ایجاد قسم مردم داخل یک جای بود، اتاق باشین. میگم صبح کی یک صبحانه خوردم با یکی. میگم اونجا نشستی و برای از اونا کوشش میکنی که شرح بدی که ارزهای دیجیتال چی هسته. مگه شما متوجه میشین که ما چقدر جدید هستیم داخل این موضوع، یا چقدر ما زودتر از دیگران مثلا وارد شدیم. مردم همیشه وقت از من میپرسن که آیا داخل ارز دیجیتال شوم، یا مثلا من از دست دادم یا ما دیر آمدیم. من میگه فقط خنده میکنم اونجا.
Bitcoin is going to be. We haven't even scratched the surface of what. ما هنوز یک خراشیر هم ایجاد نکردیم اینجا. مثلا خراشیر هم باشه که والا فرض بکنید خراشیر منظور از این است که هنوز ما داخل نشدیم، مثلا چیز شروع نشده که ما بگویم مثلا شما چیز را از دست دادین یا که شما ناوقت میرسین. یعنی حرفای باشه ترامپی است که یعنی باشه ترامپ میگه شک نیست که بیت کوین به 1 میلیون دلار میرسه و شما خواسته باشین نخواسته باشین بیت کوین به 1 میلیون دلار آمریکایی میرسه. فقط نیاز به زمان داره. و این ویدیو جای نشانی باشه که بیت کوین به 1 میلیون دلار آمریکایی میرسه، خواسته باشی نخواسته باشی. اگر امروز سرمایه گذاری نکنی یکی از آرزوهای در آینده خواهد بود که کاش بیت کوین باز دوباره به قیمت‌های 1 لک دلار آمریکایی برسه که ما بیایم بیت کوین بخرم. اما قسمی که در سال 2022 برای شما میگفتم که بیت کوین 16000 برای شما یک خواب و یک رویا خواهد بود که دیگه بیت کوین 16000 دلاری ما نخواد دیدیم هیچ وقت. و اینجا خزانه تتر تقریبا 1 میلیارد دلار دیروز چاپ کرده و در 24 ساعت گذشته 2 میلیارد دلار چاپ کرده. وقتی تتر زیاتر میلیارد چاپ میکنه به معنای از است که این پولا میره به دست کسایی که میخوان بیت کوین بخرن، مثل اینستیتوشن ها و بانک ها یا و مردم زیاد داخل بیت کوین و داخل ارز دیجیتال میشه. یعنی که با دلار میرن میخرن، نه که با دلار بفروشن. پس این هم ذکر از است که بازار میتونه بالا بره. و همچنین یک خبر خوب به ارز چین لینک، حتما چین لینک در موردش بخونید، یک ارز خوب است. وزارت تجارت آمریکا با چین لینک همکاری کرده تا داده‌های ماکرو اقتصادی را وارد بلاک چین ساز. دولت ها یکی وارد بلاک چین میشن. اول آمریکا چه فکر میکنید؟ حتما در کامنت به من بنویسید که آینده ارز دیجیتال شما چگونه میبینید. آیا درخشان است؟ آیا دولت ها اساسا قبول میکنن ارز دیجیتال مثل آمریکا، یا اینکه شاید اصلا هیچ قبول نکنن و بریم به طرف بازار نزولی؟ حتما بریم بنویسین ببینید که مایکل سیلر برای شما چی میگه. You do not sell your Bitcoin. آخرین حرفی که برات پوینتی که نقطه‌ای که برات میخوایم بگویم این است که بیت کوین خود سودا نکن. همه که براتون میگه و که اگر شما بیت کوین نمیخرین یا بیت کوین تون سودا میکنین این مشکل میتونه مشکل خودتون باشه و بعد رقم پشیمانی در آینده و در آینده مجبور میشین که بیت کوین ارز دیجیتال داشته باشین و وقت هم کمک شاید دیر خواهد شد. بیت کوین در مقابل اتریوم نزولی است، یعنی که بیت کوین ها سودا شده است و روند نزولی شکل داده است و هر زمان امکان داره که اینجا ما یک پول بک بزنیم و این پول بک با معنی از این نیست که آلت کوین سیزن از بین میره و فقط میتونه که پول بک باعث شه که کم پولا داخل بیت کوین بره و پس دوباره شروع کنه رو به پایین رفتن، یا اینکه به می روند خود ادامه بده تا قسمت‌های 17.65 خود برسان. تا اینجا مثلا ما میتونیم که اتریوم های 6000 دلاری را همچنان ببینیم. حالا ببینیم که از اینجا تا اینجا چقدر نزول داشته. از اینجا تا به اینجا 58% که همونقدر اتریوم زیادتر رشد کرده و از اینجا تا به اینجا مثلا 30% دیگه است. اگر اتریوم 30% دیگه رشد بکنه قیمت اتریوم در کجا خواهد رسید؟ ببین اینجا است. اگر اتریوم 30% دیگه رشد بکنه قیمت هر واحد اتریوم میشه 5775 دلار آمریکایی میشه. بعد شما میگذاره میشه بعدش در آینده خود دیدیم که قیمت اتریوم میتونه رسید به قیمت یعنی 5780 یا 5700 دلار آمریکایی هر واحد به اتریوم خواهد شد. و اگر بی ان بی ببینیم بی ان بی ایتیچ جدید زده برای خود ثبت کرد اینجا 900 دلار آمریکایی هر واحد بی ان بی یکی از بلاک چین های خود داره و ارز صرافی بایننس است، خیلی هم قوی است و اگر تایم فریم مانیج سکن فقط رو با سود است و شما اگر میخواین که سیف بازی بکنید میتونین که یک چیز پولتون بالای از این ارز بگذارین. یکی از بهترین ارزهای میتونم بگم براتون داخل صرافی ارز دیجیتال است، چون ارز از خود صرافی است و صرافی بایننس هم میبینید که چقدر قوی است. و خبر هم آمده بود که صرافی بایننس میتونه داخل آمریکا کار بکنه و آمریکایی‌ها مثلا به اجازه خرید فروش البته دولت آمریکایی قبول کرده است. اگر بیت کوین ببینید تا این فریم ماهانه اگر کندل به شکل بسته شود ما میتونیم قیمت‌های مثلا 99000 پوینت 100000 هم ببینیم و اگر کندل به این شکل بسته نشه و کندل سعودی بسته شود میتونیم که یک ذره قیمت‌های خوب‌تر هم ببینیم. دو دانه پین بار است اینجا که من یک ذره وضع خراب کرده رویست به خاطر که این دو دانه پین بار نشان دهنده خیلی خوب بازار نیست، نشان دهنده است که روند میتونه تغییر پیدا بکنه. یکی و اینم دو دانه و اینکه دو سه دانه هم تاییدی برای شما داده است که تا 2 روز دیگه اینجا یک کندل پین بار دیگه ثبت نشه که قیمت رو بالا بره امکان زیاد میره که قیمت بتونه پایین‌تر بره تا قیمت‌های 100000 دلار آمریکایی. اگر بازار آمریکا رو ما اینجا ببینیم بازار آمریکا ما کجا گپ مونوتی داریم قیمت 92000 91000 دلار آمریکایی. اگر قیمت بیاید و تا اینجا واکنش نشون بده از اینجا ما دوباره مطمئن هستم البته احتمال میتونه که قیمت پس دوباره از اینجا رو به بالا رشد بکنه. و گپای مونوتی در ویدیوهای قبلی ما در موردش بسیار بحث کردیم و صحبت کردیم که خیلی زیاد مهم است برای بازار و بازار اینجا بیاید لیکویدیشن ها رو مکمل جمع بکنه تا اینکه قیمت رو به بالا بره. همیشه داخل بازار رخ داده. و یک حرف برای شما بزنم ببینید شما اگر نویاد هستین و نمیفهمید که چیکار انجام بدین شما میتونین هفته‌وار وارد بیت کوین شین. حالا فرض بکنید که شما یک کارمند هستین و میخواین در عین زمان هم کارتون رو پیش
پیش ببرین و هم میتونین که سرمایه گذاری بکنین. شما ماهانه از 20 دلار آمریکایی شروع یا 10 دلار آمریکایی شروع تا 100 دلار آمریکایی تا 150 دلار آمریکایی میتونین که کار انجام بدین. فرض بکنین شما هر ماه 100 دلار آمریکایی رو میخواین سرمایه گذاری بالای ارزهای دیجیتال بکنین مثل بیت کوین و اتریوم. فرض بکنین که 5 سال میگذره از شما آمدنتون در اروپا، آمریکا یا در افغانستان، ببینید که عمرات چقدر زود گذشته رسه. 3 سال، 4 سال، 5 سال خیلی زود میگذره. اگر شما اتریوم های 600 دلاری، 500 دلاری، اتریوم های 90 دلاری، 100 دلاری دو زمان میخریدیم این وقت میفروختین چقدر فایده میکنین. و حال رم براتون میگم هر اتریوم پایینتر از 50 دلار ارزان است و هر بیت کوین پایینتر از 1 لک دلار آمریکایی ارزان است و باور بکنین که 5-6 سال بعد که شما استراتژی نداشته باشین پشیمان میشین که کاش ما اون زمان با گفتم این آدمی که برای ما میگفت میکردم و امروز میتونستم یک پول خوب برای خود بسازم. شما میتونین ماهانه 100 دلار، 50 دلار وارد ازی بسازین. 3-4 سال، 5 سال عمر شما خیلی زود میگذره، همه عمرات در گذر است و چی خوب میشه که تا 5 سال دیگه بتونین یک پول خوب پیش خود داشته باشین تا اینکه مثلا با فامیلتون کمک بکنین تا اینکه برای خود برسین، هم که زندگی خوب برای خود بسازین. اینم باور داشته باشین که با پول زیاد نمیشه پول دار شوین، همگی از پول کم شروع کرده. با یک استراتژی خوب با پول کم شما میتونین که موفق خیلی زیاد شوین در عرصه تجارتتون، در عرصه تریدینگتون، سرمایه گذاری، هر چیز دیگه. اگر میخواین کار انجام بدین داخل صرافی بایننس هم میشه. اگر شما صرافی بایننس ندارین، لینک صرافی بایننس اینجاست و این کیو آر کدش هست، میتونین که ثبت نام کنین. داخل بایننس که برین در بخش بای شما میتونین که یک بخش داره که شما رو فعال میکنین و هر ماه خودش از 50 دلار یا 100 دلار از کارت بانکیتون میگیره، اتوماتیک برای شما بیت کوین یا اتریوم میخره. اصلا شما نیاز هم نیست که هر ماه وارد شوین و بیت کوین یا اتریوم بخرین. شما با صرافی بایننس میتونین کار انجام بدین. پس دلیل ما از بیت کوین و اتریوم است که من فعلا خودم که منتظر میباشم، کم کم خرید میزنم. من خودم از دی سی استفاده میکنم، به جای اینکه 10000 یا 15 دلار یک بارگی وارد بازار بکنم، میام 3 4 5 10 تقسیمش میکنم و هر هفته خرید میکنم. چون به خاطر قیمت وقت پایین میام شروع به خرید میکنم، قیمت وقت بالا میره ما شروع میکنم با فروش. و یک از استراتژی هست که برای ما کار میده و برای شما هم چنان کار میده. اگر از این قسم ویدیو خوش دارین حتما ویدیو ما را لایک بکنید و با دوستاتون شریک بسازین. اگر این که میخواین کدام ارز دیگه یا سبدای سرمایه گذاری ما برای شما جور بکنیم، مثلا با 500 دلار، مثلا با 1000 دلار، یا ریسکی یا غیر ریسکی، حتما در کامنت نوشته بکنین که ما در مورد از اون ویدیو برای شما بسازیم. و در مورد آلت کوین هم نظر من این است که اگر میخرین از دی سی استفاده بکنین، یک جایی کل پولتون آلت کوین نخرین. آلت کوین خوب مثل اینه، مثل اواکس، مثل بین بی، مثل اتریوم است، مثل سولانا است، اینا بهترین هست که میتونین برای سرمایه گذاری بکنین و یک آینده خوب داشته باشین. کوشش بکنین که پولاتون تقسیم بکنین، اساسا وارد بازار شوین، هیچ گاهی هم با پول زیاد وارد بازار نشین. شب روز خوب خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزا.